در مورد مادری نقش زن نقش حق حیاته، یعنی زن تولید کننده موجوداتی است که از او به وجود میاد. اوست که حمل میکنه، اونیست که وضع میکنه، اونیست که تغذیه میکنه، اونیست که نگهداری میکنه. جان انسان ها تو مشت مادرهاست. مادرها حق حیات دارن به فرزند. محبتی که خدای متعال در دل مادر نسبت به فرزند قرار داده یه چیز بی‌نظیره. هیچ عشقی از این نوع نیست، به این کیفیت نیست. هم صاحب حق حیات. بعد ادامه نسل. مادرها مایه ادامه نسل بشر با مادری است که ادامه پیدا میکنه. مادرها مایه انتقال عناصر هویت ملی هستند، یعنی هویت یک ملت، شخصیت یک ملت در درجه اول وسیله مادرها منتقل میشه. زبان، عادات، آداب، سنت‌ها، اخلاق‌های خوب، عادت‌های خوب، اینا همه وسیله مادر در درجه اول منتقل میشه. پدر هم موثره، اما خیلی کمتر از مادر. مادر بیشترین تأثیر رو داره. افشاننده بذر ایمان در دلها مادرها هستند که فرزند رو مؤمن بار میارن. ایمان درس نیست که آدم به یکی درس بده یاد بگیره. ایمان یک رویشه، یک رشد معنوی است. این بذرافشانی لازم داره. این بذرافشانی وسیله مادر انجام میگیره. مادر این کار رو میکنه. اخلاق رو همینطور. بنابراین نقش فوق‌العاده است.